جانتون دیگر بخیر هستید؟ بخیر سلامت باشین دیگه. اینجا برای چی آمدید؟ اینجا برای همین تفریح آمدیم با دوستان. بوتی دای کوکو اگه نرد. سیاحت دشت و سارا. خب بسیار خوب. خطی بچه‌ها دیگه. بله. خوب است دیگه. اینجا به نام چی یاد میشه؟ اینجا را میگن قشلاق بالا. کاشان قشلاق بالا. اون پایینم قریه است. اون نهواباد میگن. این قشلاق بالا میگن برای گرو و سویگار دیگه توتا دیگه همه چیز دیگه مرتب است. اگم شعر برای دوستا یاد داری که اگم یک شعر تو دارم یک دفعه قیم آمد در کشور ایران است برای همون میگم. دیگر فقط قصه ای تلخ است که از نامش بریزانم به نامردان نکن مردی که من کردم شعر. بخیر سلامت باشی.